شهری رقه در سوریه نسبتاً آرام است و پس از سالها از جنگ داخلی حکمرانی داعش و جنگ برای دفع آنها که شهر را ویران کرد. گوشه های از شهر را هم برقرار کردند. دیگر گوشه ها پر از آوارگانی است که در زادگاه هایشان جنگ ادامه دارد. مردم میگویند با وجود آرامی نسبی در اینجا بهبودی را در آینده نزدیک انتظار ندارند. ما از نظر روانی خسته شدیم. وضع هم بدتر می شود. علاوه بر غم و خواری و ویرانی همه خانه هایمان از دست رفت. شوهر من در ضربه هوایی کشته شد. سال 2021 از جنگ داخلی در سوریه 10 سال گذشت. بسیاری ها تخمین میکنند حکومت پرزیدنت بشار اسد در نهایت ادلیب آخرین تکیهگاه آشوبگران را پس میگیرد. ساکنان ادلیب میگویند نمیخواهند دیگر بار مطیع حکومت باشند. ولی در سوریه دیگر آشوب مردمی نیست، بلکه بنبست به وجود آمده است که حکومت سوریه، ترکیه و دیگر قدرت‌ها در آن درماندند. بعضی قسمت‌های ادلیب در دست تحریر الشام، یک سازمان است که امریکا را تروریستی می‌شمارد. ترکیه قسمت‌های دیگر و مناطقی را نظارت می‌کند که تا 2 سال پیش تحت کنترل نیروهای دموکراتی سوریه، نظامیان منطقه نیمه مختاری کردستانی سوریه بود. خشونت در بسیاری از نقاط ادامه دارد، ولی اکثرا با جنگجویان داعش که زمان قدرت را در دست داشتند. ما رقه را از دست داعش آزاد کردیم، ولی کار زیادی مانده است که باید انجام دهیم. نیروهای ما برای محو حلقه های خفته داعش در بین غیر نظامیان به یاری احتیاج دارند. هفته های گذشته مقامات سازمان ملل گفتند که طرح پایان دادن به بحران امنیتی سوریه را ریختند، ولی جزئیات ندادند. در این حال بحران اقتصادی بدتر شده در نتیجه پاندمی کرونا ویروس زندگی مردم را در بسیاری از جایها مثل شهر قمیشلی سخت کرده است. اینجا زندگی هیچ ارزشی ندارد. اگر یک مرد فقیر مثل این مرد دستمال نفروشد، نمیتواند برای بچه‌هایش اقلا نان بخرد. تقریبا نصف از مردم سوریه در 10 سال جنگ بی خانمان گشتند. 600,000 نفر کشته و یا بینشان شدند. ماه‌های اخیر نزاع فرو نشسته است، ولی تحلیلگران بحران سوریه را جنگ درمان ناپذیر داخلی نامیدند که در آن پایان روشنی را دیدن نمی شود.